اولین بار بود که اسم این برند به سر زبون ها اومد. برندش از قلب اروپا داره در میاد بیرون و فعلا موتور 4 سیلندر 1.4 لیتریش داره وارد میشه و قراره که موتور 2 لیتریش هم عرضه بشه. خیلی اسپورت یا جذاب آنچنان خفن نیست. این ماشین لیفت بک در اصل الان زیر مجموعه کدوم شرکت خودروسازیه؟ بخش زیادی از قطعات فنیش و قطعات داخل کابینش شبیه به پاسات و یعنی مشترک با پاسات. ما دقت کردیم دیدیم که 9 تا قلاب قرار داره فقط تو قسمت عقب. خوراک مسافرت، یعنی واقعا برای یه خانواده‌ای که حالا 2 نفره هستن. دکمه استارت و استاپ انجینش هم این بغل اینجا نیست. رقیب جدی این خودرو کیا اپتیمای جدیده که در ششمین نمایشگاه بین‌المللی خودرو که تو سال 83 برگزار شد، یعنی سال 2004، اولین بار بود که اسم این برند به سر زبون‌ها اومد، اشکودا. اون موقع مدیری که اومده بود این ماشین رو آورده بود، گفته بود که آقا ما قرار داریم که اشکودا رو در شهر خراسان تولید کنیم و به بازار عرضه کنیم. اما موفق نشد. تلسمی که بعد از چندین سال توسط یکی از شرکت‌های زیرمجموعه ایران روبر شکسته شد و حالا شاهدمون هستیم که بالاخره برند خودروسازی جمهوری چک، یعنی اشکودا، پاش به ایران باز شده. اشکودا ساخت کشور چک، کشوری که پیتر چک توش به دنیا آمد، یکی از گرونترین دروازه‌بان‌های فوتبال دنیا. سلام، محمد حسن رزاقی هم به کانال یوتیوب من خوش اومدید. امروز اومدیم سر وقت یه خودروی با اصالت اروپایی، نه چینیه، نه کره‌ایه و نه هندی. یه ماشینی که برندش از قلب اروپا داره در میاد بیرون و همونطور که گفتم برای کشور جمهوری چک. بهش میگن اشکودای سوپر با یه موتور 4 سیلندر 1.4 لیتری که این اولین نسخه پلاک شدهش توی ایرانه. حرف و حدیث برای این برند خیلی زیاد بود. خیلی‌ها میگفتن شرکت وارد کنندش نمیتونه این ماشین رو پلاک کنه، ولی حالا میبینید که این ماشین پلاک شده، بقیهش هم به زودی وارد بازار میشه. اشکودای سوپر توسط شرکت پارس ساترن هوشمند زیر مجموعه ایران روبر داره وارد بازار میشه. فعلا موتور 4 سیلندر 1.4 لیتریش داره وارد میشه و قراره که موتور 2 لیتریش هم عرضه بشه. این موتوری که اینجا 150 اسب بخار قدرت و 240 نیوتن متر گشتاور تولید میکنه، یه جعبه دنده 7 سرعته اتوماتیک 2 کلاژم داره. این از موتور ماشین. همینطور که میبینید، گفتم موتور 2 لیتریش هم احتمالاً وارد بازار بشه که خب از نظر فنی خیلی بهتر از اینه و از نظر آپشن هم همینطور. البته این نکته هم بهتون بگم که اگر این ماشین رو تو اینترنت سرچ کنید، همچین پیشرانه‌ای رو بهتون نشون نمیده، یا 1.5 یا 2 لیتره. چرا این ماشین 1.4 و تو ایرانه؟ به خاطر اینکه این خودرو تو کشور چین تولید میشه و داره از کشور چین وارد بازار میشه. منطقا یک پیشرانه ای که به قول عرفانی سفارش کشور چینه و الان هم توی ایرانه. در اصل این ماشین چینی چکیه، یا چکی چینی، چینی چکی یا چکی، هر چی که خودتون راحتید. خلاصه طراحی خودرو همونطور که میبینید خیلی اسپورت یا جذاب آنچنان خفن نیست. خط و خطوط شکسته استفاده شده، اما طوری طراحی شده که خیلی ساده به نظر میاد. چراغ‌های جلوی فول الیدی که میبینید کشیده است، جلو پنجره کرومی عمودی که میبینید و خیلی هم کشیده است. همینطور که میبینید
لوگوی معروف اشکودا این وسط قرار گرفته و همین چند تا خطم روی کاپوته که یه خورده حالت میتونم بهتون بگم از اون یه نواختی در اومده، حس و حال خودرو اسپورت رو بهتون نمیده ولی میتونم بهتون بگم که یه خورده جذابش کرده. تو قسمت کناری هم همینطور که میبینید این رینگ های 18 اینچش یه خورده جذاب کرده ماشین رو و نکته جالب توجه این خطی که از روی گلگیر اومده تا انتهای خودرو قرار گرفته و یه خط هم که روی این قسمت میبینید روی این در، چیز خاص دیگه ای نیست. نوار دور پنجره ها رو میبینید، آینه و همین راستی دوربین 360 نداره. تو قسمت عقب هم همینطور که میبینید بازم میگم طراحی خیلی راحت بهتون میگم ساده نسبت به بقیه خودروهایی که تو این چند وقت داره وارد میشه نسبت به اوناست و عبارت اشکودا و مدل سوپربی رو اینجا هک شده. ترند خاصی تو این قسمت شما نمیبینید. اینجا هم که خبری از اگزوز نیست، اون پایینه یه زه هم اینجا از این سر تا این سر کشیده شد و همین، چیز خاصی نیست. اما بیایید من بهتون میگم که این ماشینه لیفت بک، چون صدا نیست این ماشین لیفت بک در اصل الان زیر مجموعه کدوم شرکت خودروسازی؟ تو سال 2000 فولکس واگن آلمان تمام سهام شرکت اشکودا رو کامل خرید. از سال 91 خورد داشت سهام این شرکت رو می‌خرید و تو سال 2000 کلاً دیگه اشکودا رفت زیر مجموعه برند فولکس واگن شد و این ماشینی که اینجا می‌بینید از پلتفرم معروف MQB فولکس بهره‌منده، پلتفرمی که روش پاسات هم تولید میشه. به خاطر همین بخش زیادی از قطعات فنیش و قطعات داخل کابینش شبیه به پاسات و یعنی مشترک با پاسات، فقط و فقط طراحی این خودرو با فولکس واگن پاسات فرق میکنه که از نظر من جفت طراحی این خودرو خیلی کلاسیک و ساده است. من واقعا بی‌طرف بگم اگه بخوام به طراحی اشکودا سوپرب نمره بدم از 10 نمره 6 یا 7 رو بهش میدم. طراحیش با توجه، بازم میگم با توجه به رقبایی که داره وارد بازار میشه و حالا تو دنیا هم هستن خیلی پایین تره. تایرهای این ماشین 18 اینچه و کانتیننتال، خدا رو شکر من امیدوارم که این ماشین با همین تایرها وارد ایران بشه، چون واقعا کیفیت تایرهای ایرانی خیلی پایین تر از برندی مثل کانتیننتال هن. یه نکته دیگه، ترمزای این ماشین هر چارتاش دیسکیه، ترمزای جلو دیسکیه خنک شونده. همونطور که گفتم این ماشین سدان نیست، یه ماشین لیفت بکه. چرا؟ به خاطر اینکه هم صندوق هم شیشه عقب اینجوری باز میشه و این هم از فضای صندوق عقب بیش از 625 لیتر همین فضاست. خوراک اینه که دو سه تا چمدون گنده بذاری و بری باهاش سفر. تازه صندلی های ردیف عقب هم جمع میشن، یعنی شما فضای خیلی خیلی بیشتر از این رو در اختیار دارید. این قسمت ببینیم چی هست چی نیست. آهان، این که زاپاسشه و این هم بقیه لوازمات ماشین. اینطور که میبینید صندوق هم برقیه. بزن ببندم ببینید. شرکت های خودروسازی هر کدوم یه چیزی رو علاقه دارن و توی ماشیناشون استفاده میکنن. مثلا برند تویوتا از کاپ هولر خیلی استفاده میکنه. مثلا تو قسمت تو دریا شاید بتونی سه تا بطری قرار بدی، زیر آرنجی همینطور. الان توی این اشکودا ما دقت کردیم دیدیم که 9 تا قلاب قرار داره فقط تو قسمت عقب. این یه قلابه، یه دونه دیگه 3 تا، این 4 تا، این 5 تا، 6 7 8 9 9 تا قلاب برای چی؟ چیکار مگه میخوای کنیم که اینقدر اینجا میشه وسیله قرارداد؟ خیلی باحال. حالا بعد ببینیم توی ماشین چقدر جای قلاب و اینا قرار دادن. اشکودا سوپرب طولش 4869 میلیمتره،
ارزش 1865 و ارتفاعش هم 1489 میلیمتر. فاصله بین محور جلو و عقب این لیفت بک ساخت جمهوری چک 2841 میلیمتره. خب بیاید حالا قسمت عقب ماشین رو ببینیم. این از فضای ردیف عقب، همینطور که میبینید صندلی ها چرمه با کیفیت دوختشون و جنسشون. این مثلا یه زیرارنجی خیلی پهن دارید که دو تا کاپ هولدر قرار داده و میتونید با این قسمه با این پلاستیکا محفظه رو جابجا کنید هر چقدر میخواید وسیله توش بذارید. و این که رودری این قسمت پلاستیکه، اینجا چرمه، اینجا هم پلاستیکه و مبقی قسمتاش پلاستیکه. خیلی کیفیت معمولیه، ولی خب شما دست که میزنید میبینید که یه کیفیت خیلی خوبه. درسته معمولی، ولی باهات حرف میزنه که آقا من جنسم با بقیه خودروهایی که وارد کشور شدن فرق میکنه. تو ردیف عقب فضای پای خیلی خوبی دارید، فضای سر هم همینطور، صندلی ها خیلی راحته، کلا ماشین خیلی خوبیه. تو این قسمت شما فقط دوتا دریچه برای سیستم تهویه رو دارید، یه محفظه دارید برای قرار دادن وسایل خیلی جزئی و کوچیک، یه دونم اینجا که حالا موبایل توش جا نمیشه، نهایتا شاید کیفولتون قرار بگیره. دوتا خروجی دارید، USB و تایپ سی، همینطور که میبینید چیز دیگه این عقب نیست. و چراغ‌های مطالعه که روی این قسمت سقف تعبیه شده. این از فضای قسمت عقب. من اینم ببندم بهتون نشون بدم و این که همین، بریم حالا جلو رو هم ببینیم و بقیه داستان. آقا شما نگاه کنید، یه دونه روی این ستون دارید، یه دونه هم این دستگیره اینجاش قلاب داره، دو تا اینجا، دو تا این، و تا الان 13 تا قلاب توی این ماشین تعبیه شده. خب من الان میخوام بهتون فضای کامل صندوق عقب رو نشون بدم تا این در باز بشه، من این برم بخوابونم و ببینید. این از فضای ردیف عقب که بخواید وسیله چیزی رو قرار بدید، خیلی دیگه بیش از اندازه زیاد میشه این فضا. همینطور که میبینید خوراک مسافرت، یعنی واقعا برای یه خانواده‌ای که حالا دو نفره هستن میتونید کل ایران رو باهاش بگردید، کلی هم وسیله و خرت و پرت بذارید این تو برید بدون هیچ مشکلی. خیلی حال کردم با این موردش. خب این قسمت جلوی کابین اشکودای سوپربیونه، همینطور که میبینید متریالی که کار شده یه جنس معمولی داره روی فرمون، خبری از چرم نیست. داشبورد هم همینطور و اونقدر متریال لاکچری به قول افتنی استفاده نشده توی این ماشین، خبری از هداب دیسپلی نیست. سطح آپشن این ماشین نسبت به مدل 2 لیتریش خب پایین تره، اما آپشن های خیلی خوبی هم داره. یه نکته من بهتون بگم، این ماشین 6 تا ایربگ داره، اوتو هولد رو داره، ترمز پارک برقی رو داره، صندوق عقب رو از اینجا میتونید باز کنید به صورت برقی و سنسور باد تایرها رو هم داره. یه مانیتور 9 اینچی اینجا هست که تاچ این مانیتور هم، و کلاستر ماشین که 10 خورده اینچی اونم کلاستر دیجیتاله. این از اهرم تعویض دندشه که خیلی جذاب نیست، ولی خیلی هم زشت نیست، نمیشه اینجوری گفت. سیستم تهویه ماشین رو همینطور که میبینید این قسمت، اجازه بدید من قبلش ماشین رو روشن کنم. دکمه استارت و استاپ انجینش هم این بغل اینجا نیست، اینجوری من اینو میزنم روشن بشه. قبل از هر چیز این از ریموت ماشین، همینطور که میبینید مثل بقیه محصولات فولکس واگن ماشین گرم کنه صندلی رو داره، سرد کن توش خبری نیست. همونطور که گفتم از اینجا شما میتونید سیستم تهویهش رو تنظیم کنید، تاچ صدای موتور تا
الان خیلی خوبه. باید ببینیم تو حین رانندگی این صدای 1.4 لیتری چجوریه. ماشین 5 ستاره ایمنی داره از یورو انکپ، نه سی انکپ چین. بعد دیگه براتون بگم که همونطور که گفتم خبری از هداب دیسپلی نیست، فرمون به صورت دستی تو پایین و بالا و عمق تنظیم میشه. این از این. روی فرمون هم میتونید دسترسی داشته باشید به منو و چیزای دیگه و از اینجا صدای ضبط رو کم و زیاد کنید. این پشت برای کروز کنترلتونه، کروز کنترل تطبیقی رو داره ماشین. و خبری از پدال‌های تعویض دنده پشت فرمون نیست توی این مدل متاسفانه. ماشین سقفش سانروفه، ولی این سانروفش با بقیه ماشین رو فرق کنه، خیلی پت و پهنه، یه جوره انگار پانوراماست، ولی خب پانوراما نیست، سانروفه. و یه نکته هم من بهتون بگم، اینجا یه محفظه دارید که کول باکستونه، میتونید حالا نوشیدنیتون رو و وسایلی که نیاز دارن که خنک بشن رو قرار بدید. دو تا کاپ هولدر کوچیک هم اینجا دارید که خیلی کوچولوه و این قسمت هم شما میتونید وسیلهاتون رو باز قرار بدید. دستم خورد، این یه دفعه شد شدتش زیاد شد و همین، چیز خاص دیگه نداره. اینم از فضای داشبوردش که بخواید وسیلهاتون رو قرار بدید. حالا بریم با این ماشین یه دور بزنیم ببینیم که موتور 150 اسب بخاریش که دیفرانسیل جلو هم هست چقدر خوب راه میره یا اصلا بد راه میره، اونو باید ببینیم. و اینکه یه نکته هم بهتون میگم، شتاب 0 تا 100 این ماشین 9.7 ثانیه است. با ما همراه باشید. سامان تو که بیشتر از من اینو نشستی، نظر خودت چیه؟ اول تو بگو. واقعیتش من خوشم آمد ازش، به خاطر اینکه من سدانای بزرگ رو خیلی دوست دارم و حس خیلی خوبی بهم میده. این ماشینم یه حس در این حال اون پت و پهنی و اون بزرگی که توی کابین داری و بیرونم حس میشه، این ماشین خیلی با این متریال و با شتابی که داره و گیربوکسی که داره در مجموع یه حس خیلی خوبی رو میده. من خیلی بیشتر دوستم توی جاده تستش کنم، ولی فعلا فرصتش نیاد. تو شهر فعلا تو شهر، ولی من کلا خوشم میاد ازش، ماشینه باحالیه. باحاله تو دسته، بعد خیلی هم بی صداست. ببین عایق بندی کابین الان تو این مدتی که داریم ماشینی میمونیم خیلی خوبه و یکیش به خاطر سیستم تعلیقشه که جلو مکفرسونه، عقب هم مولتی لینک. و باز هم میگم تایرهای کانتیننتالش خیلی تاثیر داره از نظر من اون سواری و اینا. یه شتاب بینی کنیم ببینیم، خیلی هم تو دسته. البته نظر چه صدای موتور توی کابینش یه خورده زیاده. آره یه ذره صدای موتورش زیاده و این چیزی که اشاره کردی بابت وکیوم بودن اتاق، بابت صدا، من توی ترافیک خیلی تست کردم و این صدای آزاردهنده بوق موتور و اگزوز موتورسیکلت اصلا نمیاد توی این ماشین. آره. و یه صدای خیلی کمیه که اصلا واقعا بعد سر کار سوار این ماشین میشی خستگی آدم در میره. دقیقاً. صندلی سمت تو دستیه، این سمت برقیه، ولی جفتمون خب چیزو داریم، گرم کن رو داریم. صندلی هاشم واقعا صندلی راحتی. آره هم ردیف عقب هم گرفتتت، همین که اندازه صندلی خوبه. دقیقا خیلی چند پت و پهنه، واقعا فکرشو نمی کردم اشکودا اینقدر خوب باشه. اولین تجربه رانندگی با یکی از محصولات این برند خیلی خوبه. قشنگ مشخصه یه ماشینه با طراحی آلمانی رو داری سوار بشه. آفرین. همونطور که گفتم میگم ماشین طراحیش خیلی خوبه و
حالا نمیگم اون چیزی که من با بخوام بگم یا بخوام با بقیه رقیباش مقایسه کنم، ولی خیلی خوبه و قشنگ بهش نگاه میکنن. البته اون نگاه کردنه بخشش به خاطر اینکه اصلا نمیدونن این چیه، میبینی اصلا با تعجب مردم نگاه میکنن و عمل کرده گیر بوکس بی نظیر. کاشکی پدال پشت فرمون رو داشتیم باز تعویض دهنده. مصرف سوخت این ماشین، مصرف سوختش میانگین 6 لیتر تو هر 100 کیلومتر و باکش هم 68 لیتر میگیره که خب خیلی خوبه. این عددی که حجم باکشی به نظر من خیلی نه، مصرف سوختش خیلی خوبه. باید اینکه من تو ترافیک هم که باش بودم اصلا این رنجش تکون نمیخوره، نمیخوره. آدم فکر میکنه مثلا ماشین هیبریده، اینه ماشین هیبریدی ها میمونه. دقیقاً. و من تو تایم ترافیک با کولر رو حالا یه جایی هم بهش گاز دادم، باز الان داری میبینیم که باکش الان نصفه است، تقریبا 290 کیلومتر میتونه بره. دیگه لحظه ای داره به من نشون میده، میگه تو صدی چقدر، صدی شیش، صدی هفت داری میسوزیم. خیلی خوبه خدایش. بعد در مورد آینه هاش هم بهتون بگم، آینه هاش میدان دید خوبی رو داره بهتون نشون میده، نقطه کور رو داره، رادار بین خطوط رو داره، ماشین اتوپارک رو هم داره. از نظر آپشنی واقعا حرف فره گفتن داره این ماشین. یه نکته ای که توی قسمت جلوش، من حالا عقبش خیلی نشستم، ولی توی این قسمت جلوش هست، این بحث کنسول وسطشه خیلی پتوپهنه، پتوپهنه و دیدی یه سری ماشینا کوچیکه، کوچیک. آدم معذب میشه دوست داره رعایت کنه اون نصف خودشو، هم یا من دستم باید بردارم یا تو دست بخواد چیز کنه. ردیف عقبش هم همینه ها، همین سامان ردیف عقبش هم کنسول عقب خیلی راحتی، یعنی قشنگ پتوپهنه. خیلی این به نظر من اینا ریزه‌کاریایه یه شرکت واسه طراحی ماشین که به این چیزا توجه میشه. سیستم صوتی نظرت چیه؟ سیستم صوتیش من از آن خیلی کیفیتش خوبه. 8 تا بلندگو داره. 8 تا بلندگو داره. یه موزیک بذار. اگر حالا من نمیدونم اگر کپی رایت اینا نخورد، که امیدوارم کپی رایت نخوره، فقط باید زیر 10 ثانیه باشه به نظرم. اگر ریمیکس داری ریمیکس بذار. من یه دونه آهنگ میذارم که کیفیت خود آهنگم خوب باشه و بیس حالا سیستم صوتی مشخص باشه. بذار. یه تفکیک صدای خیلی خوبی داره. چو. یه بار دیگه بخوام. صدای خیلی خوبیه. معامل کردم. آره این من خودم از سیستم صوتیه که خیلی بیس زیاد داشته باشه خوشم نمیاد، ولی این یه صدای خیلی سافت و تفکیک شده، تفکیک شده با وضوح خوب و راضی کننده است. به نظرم نیازی نیست این ماشین رو اگه دارید برید بخواید واسه سیستم صوتی نصب کنید. نه واقعا نیازی نیست، کارتون رو راه میندازه. اصلا کوبش هایی که میاد داخل کابین چقدر کم، واقعا لذت بردم. این از تست اولین اشکودای سوپرب که وارد کشور شد و پلاک ملی گرفته و بقیه مدلاش هم، حالا بقیه نسخاش هم وارد بازار میشن. قیمتی که این خودرو داره توی سامانه یک پارچه واردات خودرو حدوداً 2,200,000,000ه، ولی خب هنوز توی بازار آزاد قیمتش مشخص نشده. چیزی که من پیش بینی میکنم بیش از 3,500,000، 3,400,000 شاید تو بازار قیمت بخوره. مرسی. توی جمع‌بندی کلی بخوام بهتون بگم، میگم اشکودا سوپرب گزینه خیلی خوبیه برای خرید و خوشحالم از اینکه یه برند با اصالت اروپایی بعد از سالها ممنوعیت واردات وارد کشور شده. اشکودا نزدیک به 100 سال از تأسیسش داره میگذره و
برندی نیست که مال دیروز و چند روز پیش و چند سال پیش بشه، قدیمیه و تو اروپا خیلی استقبال شده و خیلی طرفدار داره و تو بازارهای خاورمیانه هم داره ازش استقبال میشه و خوشحالم که توی ایران اومده. البته رقیب جدی این خودرو کیا اپتیمای جدیده که حالا میگیم کیا K5 که اونم حرف برای گفتن زیاد داره، ولی اگر بخوایم به رقیب هایی که تو بازار از قدیم بودن اشاره کنیم میتونیم به رنو تالیسمان یا فولکس واگن پاسات هم اشاره کنیم. ولی خوشحالم از این که این ماشین اومده و هم امکانات خوبی داره، هم سواری خیلی خوبی داره و تنها موردی که میمونه باید دید شرکت وارد کننده تو بحث خدمات پس از فروش چقدر میتونه میزان رضایت مشتریان رو افزایش بده. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. لایک، کامنت و سابسکرایب فراموش نشه. مرسی.